زان پیش که از جهان فرو مانی فرد، آن به که نبایدت پشیمانی خورد. امروز بکن چو می توانی کاری، فردا چی کنی که هیچ نتوانی کرد. با این دو سه نادان که چنین می دانند، از جهل که دانای جهان آنانند. خر باش که این جماعه از فرط خری، هر کو نه خر است کافرش می خوانند. کفر چو من گزاف و آسان نبود، محکمتر از ایمان من ایمان نبود. در دهر چو من یکی و آن هم کافر، پس در همه دهر یک مسلمان نبود. با دشمن من چو دوست بسیار نشست، با دوست نبایدم دیگر بار نشست. پرهیز از آن شکر که با زهر آمیخت، بگریز از آن مگس که با مار نشست. چون پیر شدی کار جوان نتوان کرد، پیرید به کافری نهان نتوان کرد. در ظلمت شب هر آنچه کردی کردی، در روشنی روز همان نتوان کرد. زلف تو چو عفی پی شر می گردد، زلف تو چو عفی پی شر می گردد. دانی پس پشت از زیچی بر می گردد. چون دید که لعل تو زمرد دارد، عفی شد و در کوه و کمر می گردد. حق جان جهان است و جهان جمله بدن، اجناس ملائکه حوایس این تن. اجرام و عناصر و موالید اعضا، توحید امین است و دیگرها همه فن. رخسار تو را لاله و گل بار کی داد، رخسار تو را لاله و گل بار کی داد. وان سنبل نورسته به گلنار کی داد، وان روز به دست آن شب تار کی داد. وان یار سزا را به سزاوار کی داد. گفتم که چرا چو ابر خونبارانم، گفت از پی آنکه چون گلی خندانم. گفتم که چرا به تو چنین گریانم، گفت از پی آنکه تو تنی من جانم. گر زلف تو سال و ماه لرزان بودی، عنبر به بها همیشه ارزان بودی. ورنه رخ تو به زلف پنهان بودی، روز و شب از او به نور یکسان بودی.